بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات مطرح شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا در برنامه های بعدی ان شاء الله تبارک و تعالی ما به اونها بپردازیم و سوالاتش رو مهیا کنیم. سوال که برنامه رو انشالله باش آغاز میکنیم، برادر یا خواهر میفرمایند که اگر در مکان کاری که دوربین ها به کار گذاشته شده و حالا اگه یه زن و مرد با هم در اونجا کار کنند، بازم این به حساب حرام خواهد بود که کسی با آنها نباشه. یعنی در اصل دوربین های به کار گذاشتن، اون رو کنترل میکنن و آیا میگه که این از اون حالت تنها بودن خارجشون میکنه که نهی هست در حدیث یا نه؟ سوال جالبی هست. میگه که اولا عموما میگیم که میدونید که خلوت کردن یک شخص، یک مرد نامحرم با یک خانم شرعا حرام هست و جایز نیست، زیرا که در احادیث متعددی اومده که رسول الله صلی الله علیه و آله این رو نهی کرده. چه در سفر، چه در محل کار، در هر جا که باشه، رسول الله میفرماید که لا یخلون رجل بامرأة الا کان ثالثهما شیطان. هیچ خلوت نمیکنه مردی با یک زن نامحرمی مگر اینکه سومی اونها چیه؟ شیطان هست که به اونها رو به وسوسه میندازه مثلا. و همچنین در جای میفرماید که لا یخلون رجل بامرأة الا ومع ذو محرم الا ومعها ذو محرم. هیچ خلوتی نباید داشته باشه مردی و یک زن نامحرمی با هم دیگه مگر اینکه یه فرد ثالثی که محرم باشه براشون این وجود داشته باشه، در بین اونها باشه. پس این عموما خلوت کردن یعنی خلوت داشتن، در اصل این تنها یعنی مفهومش به این بر نمیگرده که فقط دو نفر در یک جای دو نفر باشن، نه، بلکه حتی در یک مجلسی که چند نفر باشن هم اگر رمز و رموزهای حرکت‌های صورت بگیره، این هم باز خلوت به حساب میاد. شاید افرادهایی باشن اما متوجه حرکت دو نفر نشن، این یک نوع خلوته. یعنی خود این عمل در اصل چیه؟ ممنوع هست و درست نیست. حالا هر موانعی که از این گونه حرکت ها دست به هر حال جلوگیری کنه و این رو از این حالت خارج کنه، میگیم که خب حالا چه حضور فرد باشه، چه هر وسیله‌ای میخواد باشه، میتونه این هدف رو برسونه، این مقصد رو برسونه و این حالت خلوت رو از بین ببره. به همین منظور علما و فقها بر این هستند که اگر به هر حال در این اتاق که یک مرد و یک زن نامحرم هستن، اگر یه بچه‌ای که حالا 5 سال، 6 سال، 7 سال، 8 سال داشته باشه که میتونه خوبی و بدی ها رو از زندگی تشخیص بده، این از اون حالت ممنوعیت و حرمت بودن خارجش میکنه. با وجودی که حالا بچه هست، شاید زوری نداشته باشه که حالا بخواد خواهرش رو تهدید کنه یا اون آقا رو تهدید کنه، اما وجود اون در اصل یک مانعی هست که حالا مانع از حالا صحبت ها و رمز و رموز اینها باشه. اینا که علما گفتن که و فقها بر اینن که پس وجود این فرد هم وجود این فرد کوچیک، این ثالث، هم چیکار درست این حالت نهی رو چیکار میکنه یا این حالت ممنوع بودن رو کنار میزنه. پس برمیگردیم که آیا این وسیله و کنترل شدن از راه دور در اصل این اتاق برای این دو نفر، این میشه گفت که از اون حالت خارجشون کرد، یا میشه گفت که حالا مجاز هست یا مباح هست که با هم دیگه کار کنند در اونجا یا نه؟ ببینید، اگر حالا داره تصویر برداری میکنه و صدا هست و اونها هم مطلع هستن که داره فیلم برداری میکنه، یا اینکه دوربین هایی هست داره عکس و اوضاع رو داره نقل میکنه به مکان دیگه، اونا
نگهبانانی هستن، سکیوریتی هست که داره به هر حال اوضاع رو تماشا میکنه و زیر نظر داره اوضاع، هم اونها میدونن و هم خودشون خبر دارن. خب طبیعی است که در این حالت انسان به خودش هم فکر میکنه، میدونه که خب کاری ازش ساخته نیست یا چیزی یا حرکتایی انجام نمیدن که خلاف به هر حال مصلحت باشه. اینجاست که علما اجازه دادن و گفتن این از اون حالت اون رو خارج میکنه و حالت نهی خارج میکنه و مانعی نداره که دیگه افرادی باشن، زیرا که همین وسایل و همین دستگاه چیکار میکنه؟ مانند وجود یک فردی است که در بین اونها قرار داره و وجود داره. اما اینکه تصویر تنها نقل باشه و صدا نباشه و اینکه یا کسی نباشه، اونها مطمئن هستن که کسی به هر حال مراقب نیست و مراقبت نمیکنه، اینجاست که میگیم نه، این حالا نمیشه گفت که این در این صورت جایز است. پس حتما اگر زمانی باشه و آنها مطلع باشن مانی نداره و الا پس نه. برادری میپرسن که آیا جایزی که سال جدید به هر حال در نظر میگیریم که میفرمایند آیا جایزی که زکات رو ما به فقیر بدیم به قصد زکات، اما به اون بگیم که این به عنوان قرض بدیم تا اینکه اون مال رو پایمال نکنه و اون رو از بین نبره و بعد به هر حال ازش نگیریم، این درست هست یا نه؟ خب نه، نمیشه که یک مال شما حالا بخواید درش دو برنامه بگنجانید. اولا که ببینید مال زکات در اصل شما میبایستی به تملک اون فرد در بیارید، باید به اون بسپارین که اون برنامه خودش که داره از این به عنوان وسیله ازش استفاده کنه. اما وقتی قرض بوده شاید خیلی موانع براش پیش بیاد، خیلی مراعات حالا مال شما کنه، اون مسائلی که داره، اهدافی که داره، برنامه‌ای که داره ازش استفاده نکنه در برنامه خودش. خب میترسه شاید از بین بره، شاید تلف بشه، شاید این مال شکست بخوره. میخواد فکر کنید که میخواد یه برنامه تجارتی داره، یه برنامه حالا بیزنس داره، میخواد کارشو به هر حال پیگیری کنه، منتظر مالی هست که خدا براش برسونه. حالا این رسونده، اگر شما بهش بگید قرض هست، خب میترسه از این که بخواد شروع کنه یک کاری که حالا مطمئنم نیست. اگر مال خودش باشه میگه خب توکلا علی الله به قول معروف شروع میکنه و تا ببینم چه نتیجه میتونه بگیره. اما اگر وقتی که بدون مال خودش نیست، قرض هست، میبایسته برگردونه، خب خیلی کارها رو به تأخیر میندازه، این کار رو نمیکنه یا این ریسک نمیکنه، اصلا اجازه نمیده به خودش. فکر کنید. پس اینجاست که این از یک جهت، زیرا که کلمه قرض به کار بردن یعنی در اصل یک مانع در سد راه اون فقیر قرار دادن هست. خب درست نیست، صحیح نیست. اولا. ثانیا از طرف دیگه ببین وقتی شما گفتین قرض هست براتون، این همیشه به این فکر هست، بیچاره ذهنش به خودش مشغول کرده که کی میتونه این مبلغ رو بپردازه، کی میتونه این مبلغ رو پس بده. شما ازش قبول میکنید که به صورت قسطی بپردازه، نکنه. حالا خودتون افرادی که دیگه چندان قدرت بیان هم نداشته باشن، خب ضعف هم داشته باشن و که بخواد حالا از طلب کنه که براش قسط بندی کنه و مسائل دیگه. ببینید به هر حال یک نوع انشغال بال هست، یک نوع سد راه هست براش در فعالیت‌های زندگیش و مسائل دیگه. درست نیست که شما مالی که مال خودش هست اون رو بترسونید و صحیح نیست که مال خودش رو شما بخواید کنترلش رو در دست بگیرید. نه، مال ایشون هست و میبایستی بهشون پرداخت بشه، میبایستی خودش برای خودش تصمیم بگیره. شما بخواید کمکش کنید مانی نداره. بله، اگر ایشون به نظرتون چنانچه فرمودید مصرف هستن، مبذر هستن، تبذیر میکنه، یعنی در راههایی که نبایستی خرج کنه خرج میکنه، خرج خونه و منزل و نفقات و اینها نمیکنه، یا اینکه فکر کنید اصلا این آقا دودی هست، مخدراتی است، در کارهای بد صرف میکنه و تلف میکنه مال رو، خب اینجا شما میتونید حق دارید که بهش ندین، حالا به خانمش بدین، به یک برنامه دیگه که اونها بتونن خرج زندگی خودشون کنن. یا اینکه اینجا اجازه دادن علما و فقها که شما بخواید از به جای اینکه پول نقد بهشون بدین، شما چیزی که لازم دارن در منزل، یخچال هست، فریزر هست، به هر حال کولر هست
آجاق هست و وسایل دیگه، فرش هست. اون چیزی که تو خونه ندارن و نیازمند هستن بهش، شما میتونید تحقیق کنید، ازش بپرسید، از خانواده‌اش، از خودشون، هر کسی میخواد باشه. اینم اجازه دادن علما و فقها که این رو براشون فراهم کنید تا اینکه چنانچه شما فرمودید جلوی حالا اون به حساب ندانم کاری‌هاش رو بگیرید و اون کارهای بیهودش رو شما براش امور رو تیسیر نکنید، آسان نگیرید براشون که بخواد اون کاراش ادامه بده. اما اصل اینه که اگر چنون چیزی نباشه فقط فکر کنید حالا پول خرج میکنه اون اینطور هست، نه، شما میبایستی مبلغ رو بهش بدید. حتی آیات قرآن انما الصدقات للفقراء والمساکین، وقتی گفته خب برای اونهاست، این فرمودن که به ملکیت در آوردن اموال، اون چیزی که در دست شماست به اونهاست، یعنی مال اونهاست، برای تملیک هست، شما باید اونها بدین تا اونها درش به هر حال برای خودشون تصمیم بگیرن. تا این حد به هر حال علما برداشتشون دقیق هست از این آیه. پس درست نیست که به این برنامه که حالا قرض هست میخوایم برای محافظت، نه خیر، مال ایشون هست، مال خودشونه دیگه، من و شما نباید که درش به هر حال تعیین تکلیف کنیم که اینطور هست یا اینطور نیست، شما این فلان هست قرض است یا نه. برادری میپرسن که آیا نماز جمعه سنت قبلیه دارد یا خیر؟ در شهر ما اذان اول در همون دخول وقت اذان میدن و مردم به هر حال 2 رکعت نماز میخونن و بعد امام بلند میشه و خطبه رو شروع میکنه. بله، میگه آیا این روش درست هست یا نه؟ ببینید، اولا فلسفه 2 اذان گفتن ببینید در زمان رسول الله صلی الله علیه و آله و حتی در زمان خلیفه اول رضی الله تعالی عنهم و همچنین خلیفه دوم رضی الله تعالی عنهم جمیعا یک اذان بیشتر نبوده، همون اذانه که به هر حال وقتی خطبه میره امام اذان میدن، همون اذان است که دیگه نهی شروع میشه. کسی افرادی که باید مسجد باشن دیگه باید هر چیز رو کنار بزنن، معامله رو کنار داشته باشن و به مسجد برن. عادت رسول الله صلی الله علیه و آله بوده که روز جمعه به هر حال در منزل بودن و وارد مسجد که میشدن هنگام ظهر برای نماز، وارد مسجد که میشدن مستقیما میرفتن رو منبر و خطبه رو شروع میکردن و برای نماز جمعه. بیان نشده، احادیث نمیبوده که رسول الله صلی الله علیه و آله میومدن 2 رکعت سنت قبلی رو میخوندن بعد میرفتن منبر، نه، این عادت رسول الله صلی الله علیه و آله بوده که مستقیما این کارو میکردن. علما و فقها برای سنت قبلی که مانند ظهر قبلی داشته باشن گفتن وجود نداره، اما روز جمعه سنت های تطوع وجود داره که قبل از نماز میخونن و حدی هم نداره، 2 رکعت، 4 رکعت، 8 رکعت، هر چی بیشتر بخونه بهتره، یعنی به هر حال تطوع هست، مثل نماز الضحی هست. پس شما روز جمعه استثناست که هر قدر نماز طولانی بخونید، هر تعداد رکعات زیاد باشه، خب مستحب هست و اجر میبرید. حتی فقها بر این هستن که وقت نهی بر روز جمعه وجود نداره. وقت نهی میدونید که وقت نهی زمانی است که ممنوع هست در اون لحظه نماز بخونه، اون زمانی است که خورشید وسط آفتاب هست، هنگام زوالش به طرف غرب هست، اون لحظه نهی هست در که انسان نماز بخونه، نماز سنت بخونه. اما گفتن روز جمعه استثناست. خیلی از علما و فقها بر اینند که اون زمان استثنا در روز جمعه. زن ما یک میان برنامه داره، بعضی میان برنامه برمیگردیم با هم دیگه مبحث رو تکمیل خواهیم کرد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود درباره نماز سنت قبلی روز جمعه که گفتیم اکثر علما و جمهور فقها بر اینند که سنت قبلی بر روز جمعه وجود نداره و اما سنت تطوع قبل از جمعه وجود داره. هر کس هر چی میخواد میتونه بخونه، 2 رکعت، 8 رکعت بیشتر، و حتی بعضی از فقها بر اینند که در روز جمعه وقت نهی باز وجود نداره، زیرا که
در احادیث اومده که صحابه نماز میخوندن و مجبور نماز بودن تا اینکه رسول الله صلی الله علیه و آله از خونه بیرون می اومدن، تشریف می آوردن مسجد و مستقیما به منبر میرفتن برای نماز و مردم نمازشون رو چیکار میکردن؟ تمام میکردن. پس ثابت نشد که رسول الله نهی کنه که در این زمان نهی هست برای شما. پس روز جمعه استثناء قائل شدن که نهی وجود نداره. بعضی از فقها برن که نماز جمعه همانند مثل بقیه نمازهای ظهر سایر ایام و همچنان که نماز ظهر قبلی داره اینجا هم داره. این طبعا در مقابل جمهور هست. جمهور این که ندارن. معذرت میخوام، خیلی عذر میخوام از اینکه به هر حال بعضی موقع صدایمون با ما به هر حال همکاری نمیکنه. اما نماز سنت بعدیه رو بله وجود داره و احادیث هم وجود داره. رسول الله صلی الله علیه و آله بعد از نماز میرفتن در خونه و در خونه 2 رکعت به عنوان بعدیه میخوندن و در احادیثی است که کسی میخواد بعدیه در مسجد بخونه خب 4 رکعت میخونه و کسی که میخواد خونه بخونه 2 رکعت بخونه. همچنین باز روایت داریم و فقها از این روایت ها که جمع‌بندی کردن و اون که گفتن که اگر کسی میخواد در مسجد سنت بعدیه رو بخونه خب 4 رکعت میخونه که افضلش 2 رکعت است جدا از هم. و اگر کسی میخواد که نماز در سنت بعدیه رو در منزل بخونه اون اکتفا میشه به 2 رکعت بنا به سنت رسول الله صلی الله علیه و آله که ازش ثابت شده و ازش ثبت شده. پس بعدیه گفتن وجود داره، طبعا که حالا 4 رکعت است 2 رکعت است در مسجد باشه در خونه باشه به هر حال امر مسموح هست ان شاء الله در هر جا باشه این وجود داره. اما قبلی چون که خدمتتون عرض کردم فقها بر اینن که ثابت نشده و عبادت قیاسی نیست و که از رسول الله ثابت شده باشه 2 رکعت قبلی وجود داره نیست. سوال بعدی ما برادری یا خواهر میپرسند که آیا درست است که اول شب کسی لباس رو نشوره و در خارج از منزل اون رو آویزان نکنه برای خوش شدنش، یعنی خوش نکنه؟ آیا این درست است؟ وجه شرعی داره یا نداره؟ درباره این که لباس شسته نشه در اول شب یعنی نه باشه از خیلی از کارهایی که انسان انجام میده، جارو زدن و لباس شستن و به لباس آویزان کردن و مسائل دیگه، علی کل حال به این صورت که نص در این کار باشه من ندیدم و واقعیتش نشنیدم و در مناطق ما هم چنون چیزی رسم بوده. بله احادیث وجود داره که رسول الله صلی الله علیه و آله راهنمایی کرده و امت رو به هر حال توجیه فرمودند که در اول شب مثلا اول که حالا اول مغرب کودکان رو ما رها نسازیم، اون رو در خانه نگه داریم تا اینکه شیاطین اونها رو اذیت نکنند، یا اینکه حیوانات رو در روایت اومده باز رها نکنیم در اون زمان، زیرا که اول شب زمان تکاپوی حالا شیاطین و این هاست و به هر حال به در و کوچه به هر حال رفتن و اینور و اونور و خودشون جمع کردن و برای هر کاری علی کل حال ظاهرا اون زمان شلوغی و ازدحام هست براشون و نهی شده که ما فرزندانمون رو در اون زمان اونها رو رها کنیم در کوچه و سکه و اینا. در حدیث اومده که احبسوا صبيانكم حتى تذهب فورة العشاء فإنها ساعة تخترق فيه الشياطين. فرزندانتون رو نگه بدارید تا اینکه قسمت از اول شب یعنی بره 1 ساعت از شب بگذره یا شب وفور کنه، زیرا که این ساعتی است که در آن شیطان ها به هر حال اختراق میکنن، یعنی به هر حال زیاد حرکت میکنن بیرون میان و احتمال هست که به هر حال ضرری برسونن به کودکان و اینها. در روایت دیگر است که اذا كان جنح الليل او امسيتم فكفوا صبيانكم فان الشياطين ينتشر حينئذ. میگه که اگر شب شروع شد، اول شب که به هر حال پیدا شد، اینکه شما فرزندانتون رو نگه دارید تا زیرا که شیطان در این زمان منتشر میشن. این روایت ها اومده خب و باز توجیهاتی اومده که
رسول الله صلی الله علیه و میفرماید که به هر حال شب شد در خونه ها ببندید، با بسم الله بگید، به هر حال ظرف هایی که آب درش سرش رو ببندید و همچنین به هر حال ارشاداتی اومده که این کارها رو انجام بدید که این به هر حال شیطان از این کارها میتونه استفاده کنه، اما در بسته نمیتونه باز کنه. به هر حال در یخچالتون بسته باشه یا در اون ظرفی که آب داره بسته باشه باز نمیکنه. این توجیهاتی وجود داره، اما اینکه لباستون نشورید اینها، این چنین چیزی نیومده، مگر اینکه میخوایم ما قیاس بگیریم بگیم که در اون زمان حال زمان انتشار شیاطین هست و چنان که رسول الله صلی الله علیه و آله در این حدیث بیان فرمودن، انسان صبر کنه خیلی کارها رو به هر حال که در کوچه و در بیرون و در جاهای دیگه باشه، انسان یک کم صبر کنه، بعد یک ساعت نیم ساعت که گذشت تاریک شد، حالا اون زمان خود کاراش رو انجام بده. از این باب اگه گفته باشن حالا شاید، اما این که نسل داشته باشه مثل این که ما فرزندان و بچه‌ها رو نگه داریم و بیرون نرن، چنون چیزی نیست و چنون چیزی گفته نشده و حتی شراح حدیث هم فکر کنم به این، من ندیدم که در این امر چنون چیزی رو گفته باشن و بیان کرده باشن. بس اون چیزی که هست درباره فرزندان هست و برای حیوانات هم هست که به لفظ لا ترسلوا فواشیکم و صبیانکم اذا غابت الشمس حتی تذهب فحمة العشاء، یعنی که به هر حال تاریکی شب به هر حال همه جا فرا بگیره و اون زمان میگه که شما میتونید اونها رو آزاد بذارید. در این حوادث کلا توجیهاتی است که رسول الله صلی الله علیه و آله برای صحت و سلامتی انسان این بیان فرموده. چنانچه امام نووی رحمه الله باز تعلیقاتی برای این احادیث دارن که رسول الله صلی الله علیه و آله این احادیث رو امت رو توجیه کردن که اگر ما اونها رو به هر حال مد نظر قرار بدیم و به اونها عمل کنیم، بدون شک از شر شیاطین و از این مسائل ما به هر حال سلامت خواهیم بود و ضرری به ما نخواهد رسید. بله، امیدوارم که جوابشون گرفته باشن. پس ما حدیث در این باره نداریم، فکر نکنه که حمل بشه بر این، پس مانعی نداره که انسان حالا لباس شستن رو شروع کنه. و بازم لباس شستن که میدونید حالا دیگه در خونه هست، در منزل هست، در بیرون نیست، انسان میتونه در خانه انجام بده و بعد از نیم ساعت تا اینکه خشک بشه اینها، خشکویی اون رو خشک کنه اینا، خب طبعا نیم ساعت میگذره، انسان اون زمان دیگه زمان آزاد هست که میتونه انسان بره در خارج از خونه همون کاراشو در حیاط خونه کاراشو انجام بده. یک مبحثی است که خواهری فرموده، من چیزی که مرا بسیار به هر حال آزار میده و همیشه فکرم به خودش مشغول کرده، این که حدیثی است که رسول الله صلی الله علیه و آله کسانی که به هر حال تغییر میدن خودشون رو لعنت کرده. و آیا این آرایشی که امروزها ما به هر حال خانم ها دارن و حالا تغییر رنگ و مژه و چشم و نمیدونم چی و اینها، آیا اینها باعث به هر حال شامل این حدیث نمیشه که اینا تغییر خلق دادن؟ لطفاً توضیح بدین، ممنون میشم. طبعا ایشون با سلام شروع کردن، ما جواب سلامشون بدیم و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. اما ببینید در حدیثی است که لعن رسول الله صلی الله علیه و آله الواشمات والمتفلجات والمتنمصات والمتغیرات او المغیرات خلق الله. این حدیث هست به این صورت که کسانی که حالا خالکوبی میکنن و کسانی که دندانهاشون رو فاصله میدادن که حالا دیگه به هر حال اول خوب بده، حالا دیگه در اثر عمری ازشون گذشته شاید دندانها تغییر کرده اینا، یا اینکه و همچنین کسانی که ابرو رو به هر حال میکنند از ریشی در میارن، اینا وهان و سالی که دارن میگن اونا تغییر میدن، خلقیتی که وجود داره تغییر میدن، اینها نفرین شدن. علما و محدثین و شراح حدیث بر این هستن وقتی توجه کردن به این حدیث، اون چیزی که مورد لعن و نفرین اینها قرار گرفته اعمالی است که در اصل یک نوع فریب و خدعه و به حساب یک نوع تدلیس در این کار وجود داره و میخواد حالا به یک نحوی خودشون رو به نحو دیگه جلوه بدن. و این اگر توجه کرده باشید چیزی نیست که حالا موقتی باشه، یک نوع دائمی هست و آنی نیست.
ببینید کسانی که حالا خالکوبی میکنن میدونید که بعد از که خالکوبی کردن این میمونه و برای از بین رفتنش هم فکر کنم که واقعا نه تنها که زمان بر بلکه مشکل یا شاید تلف عضو هم داشته باشه. و همچنین کسانی که دندانشون رو به هر حال به این صورت و اون صورت در میارن تا اینکه یک حالا زیبایی خاصی ببخشن به صورت و ظاهر خودشون، این هم موقتی نیست خیلی مانند یک حالا رنگ هایی نیست که انسان کریم هایی نیست که انسان به صورت خودش میماره و حالا یا رنگ مویی است که برای یه هفته 2 هفته فقط باشه و یا دیگر وسایلی که به کار میبرن خانم‌ها که شاید ما اسمش هم ندونیم، اینها معمولاً همانند اینا نیست، اینها نمیتونه باشه، اونها موقتی هستن و دائم نیست و معمولاً خودشون میدونن، حتی خانم‌ها که همدیگه رو ملاقات کنن میفهمن. اما به هر حال کندن مو شاید بگیم که حالا کندن ابرو هم اینم موقته، شاید بگیم دوام نداشته، مانند حالا خالکوبی نیست، مانند فاصله انداختن بین دندان است که تا آخر عمرش باشه. این میگیم که از اونجایی که این کار بر دوام انجام میدن، هی در میاد هی بازم میکننش، هی بیرون میاد هی میکننش، بر اساس این حکم بهش دادن که اینم مانند بقیه که دوام داره، این حکم خودش میگیره. پس چیزی که حالا موقت مثلا حنا بوده و حنا میگذاشتن، میدونید حنا هم حالا تغییر پوست هست، تغییر رنگ پوست هست دیگه، اما رسول الله صلی الله علیه و آله اون رو مستحب دونسته و تشویق کرده. وقتی که دست خانمی رو دید که از حنا اثری درش نبود، گفت این دست مرد هست، دست زن، دست کی هست؟ یعنی میخواد بگه که دست زن بایستی به هر حال مانند دست مرد نباشه، خب حنا داشته باشه، مشخص باشه که این دست یک خانمه. پس رسول الله به این تشویق کرده که موقته، اما اونجا هم چیه؟ نهی کرده، ممنوع کرده. پس این اون چیزی که حالا شما رو اذیت میکنه، آزار میده، در این لعن و نفرین ان شاء الله داخل نیست و شامل نمیشه و شامل نخواهد شد، زیرا که اونها موقتی هستن، اونها وسایلی هستن که شما شاید در روز هم احیانا یه بار 2 بار چند بار استفاده کنید و هی از بین بره و یا اینکه خودتون مجبور بشید اون رو بشورید و بازم به کار ببرید. اما اون چیزی که لعن شامل شده به این صورت نیست، اون دوام و بقا داره و مشکلش از همونجاست. اون یک نوع فریب هست، حیله هست، دروغ هست، کذب هست که میخواد حالا دندانشون طور میکنه تا اینکه فکر کنن هنوز به این عمر نرسیده که به این صورت در بیاد. مثلا شاید بله این شاملش میشه کسانی که حالا میخواد یه عمل بینی انجام بده، به عنوان مثال حالا بینیشون بزرگ هست، درسته میخواد بینیشو کوچیک کنه که حالا کسی بیاد خواستگاریش بگه که ایشون بینی کوچیک هستن، فکر نمیکنه که حالا این ژنش که تغییر نمیده، آقا فرزند اگر به هر حال داشته باشه به همین حالت پیش میاد که ایشون بودن. ببینید بعضی موقع اشتباه نشه، بعضی موقع انسان مسائلی براش پیش میاد که اون رو از حالت اعتدال خارج میکنه. ببینید یکی هست حالا بینش خیلی بزرگتر از عادت اون چیزی که معتدل هست شده، یکی چیزی که حالا گوشش یا به هر حال لبهاش یا به هر حال یک مشکلی براش پیش اومده، یک عیبی درش ایجاد شده. عمل کردن و از بین بردن این عیب و برگرداندن به حالت طبیعی این رو شامل این منهیات نیست، بلکه این برعکس این سنته و شاید هم واجب باشه که این حالت پیش بیاد، این عمل صورت بپذیره. ما ببینید مقصود اینه که اون چیزی که از یک حالت اعتدال میخواد خارج کنه، اما وقتی که یک شخصی بنا به عللی از یک حالت طبیعی خارج شده و میخوان اون رو به حالت طبیعی برگردونن، این مانع ایجاد نمیکنه، این مشکلی نیست و این گناهی هم درش وجود نداره. فکر کنید که کسی حالا عمل کرده، دستش جایی به هر حال جای خیوط عمل وجود داره، خب از بینم نمیره، میخواد چیکار کنه؟ خالکوبی میکنه تا اینکه زیاد چندان مشخص نشه، یعنی که به هر حال کارایی میکنه که زیاد ظاهر نشه بر بیننده. اینا جایز هست و مشکل ایجاد نمیکنه. ظاهرا ما یه میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه با هم مبحث رو یا سوالات جدید رو انشالله مطرح خواهیم کرد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم که با ما هستین.
سوالی است که برادری پرسیدن اگر دانشجویی با بورسیه حالا دولتی بره خارج و درس بخونه، حالا اگر این در خارج برنگرده و همونجا بنشینه و امرار معاش کنه و درآمدی داشته باشه اینها، آیا این پولش حلال هست و این کارش درست هست، صحیح هست یا نه؟ ببینید به صورت عام نمیشه مطرح کرد. بعضی موقع بعضی از دولت ها شاید اصلا نیازم نداشته باشن که این فرد بیاد، بلکه باعث افتخارشونه که حالا از ملتش بخواد بفرسته خارج تا اینکه به هر حال درس بیاموزن، حالا متخصص بشن در هر مجالی، چه در مجال طب باشه، در مجال هندسه باشه، در مجال ریاضی باشه، در هر مجالی میخواد اون رو به هر حال به عنوان یک شخصیتی که مطرح شده باشه اون رو بفرسته خارج، در خارج باشن. به هر حال افتخارش اینه که مثلا ما ایرانی ها در فلان مجال اول هستیم، در آلمان زندگی میکنه، در به هر حال در فرانسه زندگی میکنه، در آمریکا زندگی میکنه، در هر جا باشه ایشون به هر حال پدر اون تخصص به شمار میان. خب هر دولتی شاید قصدش اینه که به هر ایرانی که میخواد بره خارج قصدش اینه که اون چیکار کنه، اون رو به یک حد برسونه تا اینکه باعث افتخار مملکتش و ملتش باشه، حالا هر جا میخواد باشه. اما بعضی دولت ها نه اینطور نیستن. بله میخواد که حالا کمبودهای داخلی رو جبران کنه، افرادهایی رو مسلح کنه بفرسته اونجا، یعنی قسما مسلح علمی است، برگردونه به مملکت خودش اونها رو به عنوان به هر حال اساتیده‌ای که بخوان این مشکلات و کمبود رو از بین ببرن، اونها رو فرستاده برای تعلیم. حالا اینها حضورشون و برگردنشون میشه واجب، میشه لازم، میخواد تا اینکه این مشکل رو، این اشکال رو، کمبود رو از بین ببره در کشورش. خب این تعهداتی وجود داره، به هر حال پیمانهایی هست وجود داره بین اون فرد که رفته به عنوان دانشجو و بین دولت، و اینجا سزاواره که طبعا دانشجو برگردن به کشور خودشون و طبق قراری که دارن و تعهداتی که دادن این رو عمل کنن بهش. المسلمون علی شروطهم یا ایها الذین آمنوا اوفوا بالعقود، ای کسانی که ایمان آوردید به هر حال قرارداداتون پایبند باشید و همچنین شروطی که گذاشتین به شروطی که در قرارداد هست به هر حال چی باش احترام قائل باشید. اینا براشون لازمه، براشون واجبه که چیه برگردن و این نقص رو برطرف کنن و کشور رو به هر حال برسونن به حدی که مطلوب هست و باعث افتخار باشه. اینها لازم هست. پس اگر این جزء دوم باشه، سوالات شما این به این صورت باشه و طرف قرارداد داره و باشه، حالا اگر نیاد طبعا این نیومدنش خلاف شرط هست، خلاف عقد و قرار هست، خب براش حرامه، جایز نیست. اما درآمدی که پیدا کرده، درآمدی که داره انجام میده یا به دست میاره اونجا در قبال کاری که داره انجام میده، خب طبعا این درست هست و حلال از پولش و مشکل ایجاد نمیکنه. فقط ایشون الان چون معاهده رو یا قرارداد رو نقض کردن گناهش در سر اونه، اما درآمدش چیه؟ حرام نیست. دولت طبعا میتونه، حالا خودشون بهتر میدونن که چیکار کنن، میتونن حالا ازش بخوان مبالغی که خرج کردن برگردونه یا مسائل دیگه. در حال این حکم رو مطلق نمیشه بیان کرد که برادرم حالا به این صورت این حرام هست یا این جایز هست. یک سوالی که ما قبلا خلاصش رو گفته بودیم در یکی از برنامه ها اینه که اگر در ماه رمضان چنانچه که در احادیث میگه ذکر شده که شیطان به هر حال به بند کشیده میشه، چرا خیلی گناهان از افراد سر میزنه؟ مگر شیطان به هر حال زنجیر نشده؟ پس چرا این خطاها از انسان سر میزنه؟ ببینید در اون برنامه من خدمتتون عرض کردم، اما ملخص گفتیم که چرا خیلی گناه ها رو ما به دوش اونها میندازیم، چرا ما نفس اماره، چرا عدم تقوا، چرا جهالت خودمون رو احیانا به هر حال به دوش دیگران میندازیم، به دوش افرادهای دیگه، حالا مسائل یا جنس دیگه شیاطین رو میندازیم. چرا نمیگیم این نفس اماره یا عدم تقوا یا عدم به هر حال دین، التزام به دین، همه اینها شاید حالا سبب شد انسان این کار رو بکنه. ببینید اولا
بله در احادیث اومده که وقتی که رمضان باشه فتحت ابواب الجنه و غلقت ابواب النیران و صفدت، او در روایتی هست و سلسلت خب الشیاطین، و در روایت دیگر هم اومده که و صفدت مردة الشیاطین. از این روایت ها علما و محدثین و شراح حدیث بر این هستند که یکی از آراشون اینه که تو نیست که تمام شیاطین رو به هر حال در بند بکشن، بلکه اونهایی که سرکش هستن، اونهایی که دین رو میخوان خراب کنن بر اهل دین، اونها به هر حال بکشیده میشن به زنجیر. اما اونهایی که حالا کمزورترن، اون که اونها مرده نیستن، اونها میگن که چیز به زنجیر کشیده نمیشن بنا به این روایت. و از طرف دیگه باز روایت دیگری هست، یعنی که برداشت دیگری هم میکنن، اینه که اینطور نیست که حالا گناه سر نمیذاره، نه، گناه سر زدن از گناه یعنی گناه، ایجاد شدن گناه کم میشه، صادر شدن گناه کم میشه. اینطور نیست که گناهایی که حالا شاید زیاد سنگین باشه اینها اون کم هست یا از افرادی کمتری سر میزنه. به این صورت به هر حال خیلی شروع داره. اما ببینید همون چنانچه خدمتتون عرض شد، تمام گناه ها، تمام حالا این لغزش ها اینطور نیست که بگیم که حالا شیطان شاید بله مدرب بوده، تدریب داده، راهنمایی کرده، اما اون انسان خودش هست که در خیلی از مسائل چیکار میکنه، این تصمیم میگیره. حالا این رو بذارید به پای نفس اماره، بذارید به عدم به هر حال تکمیل شدن دین و ایمان و اینکه به هر حال به هر چیزی که شما اون رو نسبت میدید هست و درسته. به هر حال خداوند همه رو حفظ کنه. حالا که در ماه رمضان هستیم، برادر میپرسه که اگر کسی چیزی رو پایین ببره که نه طعمی و نه بوی چیزی نداشته باشه و حتی متوجه هم نشه، اگر که آیا این روزه رو باطل میکنه یا نه؟ حالا ببینید سوالشون یکم حالا چیزی که نه بو داره و نه طعم داره انسان رو میگه بعدم ببله. حالا خب 100% ببینید هر چیزی که در روزه گرفتن و یا بگیم که انسان در حالت روزه، انسان از خوردن و نوشیدن و مقاربت جنسی انسان چیکار میکنه؟ میبایستی حتما پهلو بگیره، دور بشه. اینجاست که هر چیزی هم که به این معنا باشه، حالا اینطور نیست که هر چیزی که خوردنی باشه انسان بخوره، گفتن که خوردن و نوشیدن، اینطور نیست که هر چیزی خوردنی باشه انسان بخوره روزش رو باطل میکنه، اما چیزی که خوردنی نباشه اگر انسان بخوره روزش رو باطل نکنه. نه خیر، حتی فقها گفتن که اگر کسی یه تیکه سنگ یا یک به هر حال گل چیزی انسان حتی بخوره، بازم این چیز روزش باطل میکنه. یعنی این چیزی نباید به توهیگاه برسه، چیزی به توهیگاه نباید برسه، اگر برسه یعنی باطل شدن روزه. حالا این طعم داشته باشه، طعم نداشته باشه، رنگ داشته باشه، رنگ نداشته باشه، بو داشته باشه، نداشته باشه، هر چیزی که انسان ولو غذا نباشه انسان بخواد اون بخوره، گفتیم که چیه؟ روزش رو باطل میکنه و طبعا انسان از حالت روزه خارج میشه. پس روزه یعنی حفاظت کردن نفس از خوردن و نوشیدن و همچنین مقاربت جنسی که چیزی نباید برسه. به همین منظور حتی علما نه تنها هر چیزی که از هر راهی، حتی انسان از حال حقونه هم اگر چیزی بهش برسه، گفتن که چیه؟ روزه رو باطل میکنه. به همین منظور گفتن که بین قطرات بینی انسان روزه رو باطل میکنه، اما قطره گوش نه، زوجه که حالا به جوف راه پیدا نمیکنه گفتن دیگه، به هر حال به توهیگاه. و همچنین که قطره چشم گفتن که نه، مانعی ایجاد نمیکنه چون که در حدیث هست. اما بقیه چی گفتن که روزه رو باطل میکنه. برادر میفرماید که با سلام و درود بر شما، میگه که من زیاد شک میکنم، شکاک هستم در عبادت هنگام وضو و غسل و همه این مسائل ها، با وجودی که من در غسل از شامپو و صابون اینا میگه استفاده میکنم، اما بازم فکر میکنم که حالا فلان جای بدنم آب نگرفته و اینطور، این فکرم و این باعث میشه که من زیاد آب بریزم و زیاد در حمام بمونم. حالا شما چه توصیه‌ای دارید؟ ببینید برادرم، مشکل اینه که انسان وقتی یه بار این مسئله رو براش پیش اومد، هی اون رو ادامه بده و اینا، هی براش اضافه میشید، بار بعدی بهش اضافه میشید تا اینکه این مبدل بشه به یک بیماری و مرض وسواس که
او رو درگیر میکنه حقا و شما اگر یه روز کاملا بمونید بازم این براتون چی ادامه پیدا میکنه. بهترین راه حل اینه که شما چنانچه فقها فرمودن و علما گفتن، علمای دین تو فرمودن، اینکه شما نباید بهش اهتمام بدید. ببینید حتی عبادتی که دارید انجام میدین اگر شما متوجه نشین یک کاری صورت گرفته باشه، فکر کنید همون در غسلتون یک جای بدنت آب نگرفته شما متوجه نیستید، معنی نداره. میگیم برای شما معنی نداره. اصل اینه که شما غسل کردید و در انسان وقتی که رفته غسل کرده، دوش گرفته، حالا شامپو و صابون هم استفاده کرده، شکی نیست که تمام بدنت آب گرفته دیگه، شکی نیست درش. درسته؟ حالا دیگه شما بخواید یه ساعت هم بمونید تو آب، هی این لای انگشتام آب گرفته نگرفته، این فکر رو نباید کرد. ببینید رسول الله صلی الله علیه و سلم چه قشنگ میفرماید که اذا امرتکم بشیء فأتوا منه ما استطعتم. وقتی من به شما دستور دادم این کار رو انجام بدید، شما به اندازه توانتون که میتونید انجام بدید. دیگه حتما اینطور که باید کامل و در اصل این که باید کامل صورت بپذیره، ولی اما شما که نمیدونید حالا این واقعا کامل بوده و کامل نبوده. اینجا به غلبه ظن هست. شما گمانتون برای اینکه الحمدلله در اندازه‌ای که توان داشتین این رو انجام دادید، تموم شد، این کافی هست. این کافی است. دیگه نباید شما وقتتون بیشتر از این صرف کنید و خودتون رو به هر حال به بیماری مبتلا کنید که حالا این صورت گرفته یا صورت نگرفته، این کار درست انجام دادم یا درست انجام ندادم، یا اینکه کامل بوده کامل نبوده، خداوند از من میپذیره یا خداوند از من نمیپذیره. این مسائل رو به عهده شما نیست. خداوند قبولش طبعا ما امیدمون هست، حسن ظن داره نسبت به خداوند که خداوند این عبادت ما قبول خواهد فرمود. اینکه به هر حال ما باید حسن ظن داشته باشیم نسبت به خداوند عزوجل، نه اینکه شما بخواید حالا وسوسه. علاج گفتن علما فرمودند که علاج شما و همسال شما غیر از این نیست که زیاد اهتمام نورزین. معنی نداره. بالاخره من که به اندازه توان خودم این کارو کردم، زحمتشو کشیدم، تموم شد. دیگه زیاد وقت رو صرف این نکنید که شاید نشده باشه. نه، شاید لازم شماست. گفتن واجبه که شما به مجردی که فعل انجام دادید شک کردید که این صورت گرفته یا نه، میگید شده، برای شما شده. دیگه نیاز به غلبه ظن هم نیست که پس احتمال زیاد این چیه، این انجام شده و کامل شده. نه، زیاد به غلبه ظن برای همچون افرادی لازم نیست، بلکه اصل اینه که شما انجام بدید. وقتی گفتم انجام ندید، رسول الله میفرماید که فاجتنبوه، اذا نهیتکم عن شیء فاجتنبوه. دیگه نفرمودن از استطاعتتون. وقتی گفتم نزدیک نشید تموم شد. اما وقتی ایشون فرمودن که من گفتم انجام بدین چیزی، حالا دیگه شما به اندازه استطاعتتون این رو به طرفش میرین، انجام میدین، اون رو امتثال میکنید. پس لازم نیست که شما خودتون رو به هر حال به دردسر بذارید. حالا ساعتها ببینید شما الان دچار چند چیز شدید، تلف وقت کردین، تلف آب رو تلف کردین، خودتون رو به بیماری زدین، چندین مشاکل پشت سر هم با هم به هر حال جمع شده براتون. چی؟ به خاطر اینکه شما به هر حال توکل نکردین و این امر رو واگذار نکردین، به غلبه ظن عمل نکردین. خب شما دستور است که شما وضو بگیرید. حالا شاید اینجا آب نگرفته باشه، حتی گرفته باشه، این چیزها رو نداشته باشین. ظاهرا ما وقتی برامون نمونده و تا برنامه بعدی همه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.